شروع قیمت 99,000 تومان. جت فیلر تو تاکس لیزر آیفون. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ من اومدم با یه ویدئوی دیگه و خوشحالم که دوباره همراهتونم. امیدوارم شما هم هر جا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز اومدم به یکی از قدیمی ترین و در عین حال محبوب ترین محله های غرب تهران که حتما بچه های تهران مخصوصا بچه های غرب باش خاطره دارن. حالا چه بچه هایی که داخل ایران هستن چه اونایی که خارج از کشورن. این محله همیشه شلوغ علاوه بر این که بورس فروش لباس و اکسسوری مایحتاج مخصوصا خانم‌هاست، مرکز خرید و فروش طلا و سکه و ارزه که حالا در طول ویدیو یه سری به بازار از طلا و سکه میزنیم که جدیداً با بالا رفتن نرخ دلار قیمت‌های نجومی پیدا کرده. این محله جزو محله های شلوغ تهرانه و خب غروبا جمعیت زیادی رو اینجا میبینید که واسه خرید اومدم. با من تا آخر این ویدیو همراه باشین که قراره با هم تو محله صادقیه یا همون آریا شهر قدم بزنیم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت ببریم و ممنون میشم که اگه عضو کانالم نیستی لطفاً از من و کانالم حمایت کنید که حمایت‌های شما باعث دلگرمی من برای ادامه این مسیر میشه. پس اگه عضو کانالم نیستین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید، این ویدیو رو لایک کنید و یه کامنت معنیدار برام بذارید. جت فیلر تو تاکس لیزر آیفون. خانم جت فیلر تو تاکس لیزر آیفون بخوام. راستی من این ویدیو رو براتون شنبه 18 فروردین ما ضبط کردم و ساعت حدود 5 بعد از ظهره. اینجا صادقیه تهرانه که بعد از خیابون آزادی یکی از محله های خوب غرب تهرانه و قبل از انقلاب اسم این محله آریا شهر بوده که بعداً به صادقیه تغییر کرده، ولی خب خیلی ها هنوز اینجا رو به اسم آریا شهر میشناسن. قراره که با هم توی این ویدیو از فلکه دوم صادقیه به سمت فلکه اول بریم. بگی بیا فایل دیگه رو بفرست، فایل برو بفرست برای که ایمان ترم اول من فایل برو بینم تفکر دیگه در چه کلا بکنم نه آره هست بچه‌ها یادش خیلی خوش سوادش هم بیشتر یه چیزی هم باید کنید باشه وقتی توجیه سر جانت به در متشکرم. بیا دیگه
نه با به شما گفتم جلو در مغازه شوخی نکن اینجا باشگاهه شده کجا شهریه شده میدی؟ فلکه دوم صادقیه یکی از میدونای مهم و محله های مهم صادقیه است که مطمئنم خیلیاتون اسم اینجا رو شنیدین یا ازش خاطره دارین و خیلی از مراکز مهم تفریحی مثل پارک استقلال، مرکز خرید گلدیز، افق، پردیس، تهرانی دور تا دور این میدون قرار دارن. اینجا هم خب مرکز خرید گلدیس صادقیه است که شاید خیلیاتون بشناسین چون معروف ترین مرکز خرید این محله است و خب با اینکه خیلی مرکز خرید جدیدی نیست ولی خب طرفدارای زیادی داره. شما اینجا میتونید یه خرید عالی با تنوع خوب و قیمت‌های خیلی مناسب داشته باشین و خب هر چیزی که بخواید، انواع پوشاک زنونه و مردونه، کیف، اکسسوری، طلا و جواهر، بدلیجات و هر چیزی که نیاز داشته باشین با بهترین قیمت میتونید اینجا پیدا کنید. راستی مرکز خرید زیمامال که جدیدترین مرکز خرید تهرانه تو فلکه اول صادقیه است که به زودی ویدیوشو براتون میذارم.
پس اگه عضو کانالم نیستین دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش هم فعال کنید که وقتی ویدیوی جدید میذارم ازش با خبر بشین. شروع قیمت 99,000 تومان. جنس ببین خوشت ببین. شروع قیمت 99,000 تومان.